سلام و عرض ادب خدمت شما. یکی از محصولات دیگه شرکت نیروفرا دستگاه تغذیه و آبیاری هوشمند هست. این دستگاه به این صورت کار میکنه که شما قطعا تو بحث کشاورزی آنالیز آب میگیرید. اگر کشت خاکی داشته باشید آنالیز خاک میگیرید و اگر کشت غیر خاکی باشه، کشت بدون خاک باشه که دیگه نیاز به آنالیز بستر ندارید. هر آنچه که مورد نیاز گیاهه فرمول نویسی میشه با توجه به آنالیز آب و خاکتون و به صورت مواد عناصر غذایی غلیظ توی استوک‌های 1000 لیتری به صورت استاندارد قرار داده میشه که تقریبا هر هفته یا 10 روز یک بار این استوک سازی انجام میشه. استوک‌ها به صورت استاندارد در دو مخزن 1000 لیتری A و B قرار داده میشن تا در حالت غلیظ با هم واکنش نشون ندن و رسوب نکنن. این استوک‌ها در ورودی دستگاه تغذیه قرار می‌گیرند. از این استوک‌ها به منظور بالا بردن EC در دستگاه تغذیه استفاده میشه، چون غالب آب‌های ایران که به منظور کشت‌های گلخانه‌ای و حالا مزارع استفاده میشن EC پایینی دارن، در صورتی که نیاز غذایی گیاه EC با مقدار بالاتری از EC آب خام هست. همچنین به منظور پایین آوردن pH محلول غذایی از مخزن آب و اسید استفاده میشه که در ورودی این دستگاه تغذیه قرار داده میشه. پس این دستگاه تغذیه دو تا آیتم EC و pH رو کنترل میکنه. به عنوان مثال این دستگاه با مدل نوتریمیکس تولید شده و ارائه میشه. این دستگاه شامل یک تانک میکس هستش که اینجا مشاهده میکنید. این تانک میکس به ما کمک میکنه که در لحظه آب خام و کود و مواد غذایی و همچنین اسید داخل این مخزن در لحظه میکس بشه و نمونه‌گیری از محل خروج این محلول از دستگاه غذایی گرفته میشه و سنسورهایی که در اینجا ملاحظه میکنین سنسورهای EC و pH قرار داده میشه تا از این نمونه‌گیری ها با توجه به دیتایی که سنسور به پردازشگر این دستگاه تغذیه میدیم بتونیم اطلاع پیدا بکنیم از میزان EC و pH تا بتونیم به اون EC و pH مد نظر و مطلوبمون برسیم. این دستگاه در حال حاضر به صورت در اصطلاح 5 استوک هستش که 2 فرمول غذایی جداگانه رو ساپورت میکنه. همچنین یک ورودی هم به عنوان تریتمنت که حالا اسید آمینه یا جلبک دریایی درنچ میکنن پای گیاه، میتونن از این ورودی جداگانه استفاده کنن. این ورودی اسید هست که به صورت مشترک در فرمول‌های غذایی استفاده میشه. این ورودی A1 و B1 برای یک فرمول غذایی و این ورودی A2 و B2 برای یک فرمول غذایی دیگه استفاده میشه. همچنین مشاهده میکنین که یک پمپ آبیاری تو این دستگاه قرار داره و همچنین یک کنتور در خروجی این دستگاه. چون خدمتتون بگم که استراتژی‌های آبیاری که وجود داره تو دستگاه ما استفاده از زمان هست، یعنی اینکه شما مشخص میکنین در کدام روزها و چه ساعاتی پمپتون آبیاریش استارت بخوره و همچنین کنترل روی شیرهای برقی داخل سالن یا مزرعه‌تون داشته باشید و هر شیر برقی یا هر زونی چه دقایقی روشن باشه. اما استراتژی دوم استفاده از سنسور رطوبت بستر هست، یعنی هر موقع رطوبت بسترتون پایین اومد به دستگاه اعلام میکنه که آبیاری استارت بشه به همراه کوددهی. استراتژی سوم استفاده از کنتور هست که به صورت حجمی آبیاری میکنه، یعنی شما میخواین زون یکتون به عنوان مثال 2000 لیتر آبیاری بشه، زون دوتون 3000 لیتر و همچنین الی آخر. هر زمان به این میزان حجم آبیاری رسید زون یکتون آف میشه و زون دوتون استارت میخوره. استراتژی چهارم که در این دستگاه استفاده میشه استفاده از سنسور PIR هست، یعنی نور فتوسنتزی مورد نیاز گیاه که میاد با استفاده از این سنسور این میزان انرژی تجمعی رو جمع آوری میکنه، دیتاش ثبت میشه و با توجه به نظر کارشناس کشت این دیتا ست پوینتش قرار داده میشه روی این صفحه مانیتور که به صورت لمسی قرار داره، چون ممکنه شما در یک روز هم آفتاب داشته باشید و هم ابر. میتونه حتی در یک روز هم فواصل بین استارت آبیاری ها رو کم یا زیاد بکنه.
که این کار به صورت اتوماتیک و بدون خطا انجام میشه و کارایی بالایی داره و راندمان کار رو خیلی بالا میبره. دستگاه تغذیه و آبیاری هوشمند که هم برای گلخانه‌های هیدروپونیک و خاکی استفاده میشه و هم برای باغات و مزارع در مدل‌های مختلفی تولید میشه. در حال حاضر مدل نوتریمیکسمون رو مشاهده میکنین که در 2 حالت 3 استوک و 5 استوک تولید میشه. همچنین مدل نوتریفارم رو داریم که برای باغات و مزارع استفاده میشه که تا مساحت‌های بالا با توجه به نیازهای آبیاری طراحی و تولید میشن و به کشاورز ارائه میشن. همچنین در گلخانه‌های کوچک مقیاس که میتونیم از دستگاه نوتریفرستمون استفاده کنیم که اون هم در 2 مدل 3 استوک و 5 استوک ارائه میشن. یکی از محصولات اصلی شرکت نیلوفرآب دستگاه کنترل اقلیم هوشمند گلخانه است که از سال 85 شروع به تولید این محصول در کشور کردیم. همونجور که ملاحظه میکنید این دستگاه شامل سنسورهایی هستش که مناسب محیط‌های گلخانه‌ای و باغ و مزرعه هستش. تمام عوامل محیطی که قرار داخل گلخانه یا باغ و مزرعه کنترل و یا پایش بشن توسط شرکت خودمون تولید و طراحی و مونتاژ میشن و انواع مختلفی دارن، از قبیل دما، رطوبت، نور، CO2، CO، سنسورهای بستر، سرعت باد، جهت باد که این سنسورها به ما کمک بکنن با توجه به تنظیماتی که در صفحه مانیتور لمسی این دستگاه قرار میدیم، با توجه به تنظیماتمون و پردازشی که PLC بسیار قدرتمند و سریع این کنترل اقلیم میتونه انجام بده، فرامین لازم رو بتونه به تابلو برق گلخانه بتونه بده تا اون تجهیز ما رو کنترل بکنه. به عنوان مثال ما دمایی در این صفحه HMI یا همون مانیتور لمسی ست میکنیم که در یک مد زمانی به عنوان مثال در روز برای یکی از بلوک های گلخانه‌مون دما در روز مثلا 24 باشه. خب این سنسور دما که ملاحظه میکنید با توجه به طراحی که داره باعث میشه که نور خورشید روش اثر مستقیم نذاره، خیلی سریع گرم نشه. جریان هوایی که روی این شیلدها وجود داره، در داخل وجود داره، باعث میشه که دمای دقیق و مناسبی و بدون خطایی به ما بده. این دما با توجه به کارت هایی که داخل این تابلو نصب شده قابل خوندن برای PLC میشن و این دیتا پردازش میشه با توجه به دیتایی که بهش دادیم و حالا تصمیم میگیره که از دریچه استفاده بکنه، از سیستم کولینگ استفاده بکنه یا از مهپاش استفاده بکنه. همه اینها با توجه به تنظیماتی که در این صفحه مانیتور قرار میدیم میتونه تصمیم گیری بکنه و فرامین لازم رو به تجهیزات داخل گلخانه بده برای به وجود آوردن یه شرایط مطلوب. نکته که قابل اهمیت هستش اینه که این PLC قابلیت ورودی به صورت هوش مصنوعی رو داره، یعنی میتونیم دیتاها رو با کمک هوش مصنوعی به این PLC بدیم و تحلیل بکنه و بتونیم از نمودارهایی که داریم که یکی از آیتم های مهم کنترل اقلیم فراب هست، گزارش هایی که با توجه به حجم حافظه‌ای که داریم میتونیم تا سالیان این گزارش ها رو داشته باشیم، از این گزارش ها استفاده بکنیم که به عنوان مثال در 6 ماه قبل، در 1 سال قبل چه اتفاقی در گلخانه تو مقطع زمانی افتاده و با استفاده از تجربه‌ای که به دست آوردیم بتونیم تصمیم گیری بکنیم برای شرایط حاضرمون. و نکته که خیلی اهمیت داره اینه که شما میتونید از راه دور با استفاده از گوشی، با استفاده از سیستم کامپیوتری به این صفحه مانیتور دسترسی داشته باشید و تیم ما در واحد پشتیبانی میتونن کمک بدن در تنظیمات و همچنین در آپدیت های نرم افزاری بتونن از راه دور این آپدیت ها رو انجام بدن و اگر مشتری یا کشاورزی در قرار دادن ست پوینت های تنظیماتی دچار مشکل شد بتونیم راهنماییش بکنیم و این خدمات و پشتیبانی به صورت 24 ساعته از راه دور بتونیم این امکان رو فراهم بکنیم که این آموزش های لازم رو بدیم. یکی از قسمت های مهمی که این نرم افزار ما در کنترل اقلیم فراب داره، سطح دسترسی های مختلف وجود داره که از یک کارگر ساده تا گلخانه‌دار، کارشناس
میتونن به صفحه تنظیمات دسترسی پیدا بکنن. همونجوری که مشاهده میکنید تمام تجهیزاتی که در یک گلخانه میتونه نصب بشه به صورت فعال یا غیر فعال با توجه به نیاز گلخانه دار لحاظ شده. نکته‌ای که حائز اهمیته اینه که ما مدهای زمانی در این نرم افزار قرار دادیم. 4 تا مد زمانی تو این نرم افزار وجود داره: مد روز، مد شب، مد روز به شب و مد شب به روز، که به شما کمک میکنه که دقت بالایی توی کنترل شرایط اقلیمی داخل گلخانه داشته باشید و در تمام تجهیزات که امکان کنترلش رو دارید تماما این مدها وجود داره که میتونید زمانبندی ها رو میتونید مشخص بکنید. به عنوان مثال مد 1 از ساعت 9 تا 11 باشه، مد 2 از 11 تا 1 باشه و همچنین مدهای دیگه. و نکته مهم دیگه وجود نمودارهاست که میتونید گزارشگیری بکنید. توی این نمودارها میتونید نمودار وضعیت سالن رو ببینید. البته این یه مدل نمایشگاهی هست، دیتایی الان ثبت نمی‌کنه چون به سنسور وصل نیست، ولی در مدل واقعی تماما نمودارها رو میتونید مشاهده بکنید. در هر نقطه‌ای تاچ بکنید تماما اطلاعات رو در لحظه میتونید ببینید و زمان و تاریخ رو در این گوشه میتونید مشاهده بکنید. در بین گلخانه‌داران کشت هیدروپونیک همیشه این مسئله وجود داره که چطوری بتونن توجیه اقتصادی گلخونه‌شون رو بالا ببرن، ولی این نگرانی وجود داره که اگر بخوام پساب گلخونه‌شون رو به منظور بالا بردن راندمان ریسایکل بکنن، اگر بوته‌ای درگیر بیماری باشه به هر شکلی بتونه بوته‌های دیگه رو درگیر بکنه. خب ما اومدیم این نگرانی رو با استفاده از دستگاه ضد عفونی پسابمون که با استفاده از لامپ یووی ساخته شده از بین بردیم این نگرانی رو، به این صورت که شما پساب رو در کش هیدروپونیک به صورت سقلی جمع آوری می‌کنید و در ورودی این مخزن قرار میدید. این محلول و این پساب که ضد عفونی نشده از لامپ‌های یووی که در این دستگاه استفاده شده عبور می‌کنن. ظرفیت‌های مختلفی داره، از 3 متر مکعب در ساعت شروع میشه و میتونیم ظرفیت این دستگاه رو بالا ببریم. با تجربه‌ای که تو بحث هوشمندسازی داریم و با استفاده از سنسورهایی که روی این دستگاه نصب میشه میتونیم عمر مفید این لامپ یووی رو بالا ببریم که در پروفورما اعلام شده که 5000 ساعت عمر مفید لامپ یووی هست. خب این دستگاه میتونه 40 تا 60% در مصرف آب و کود به شما کمک بکنه. همونجوری که میدونید محدودیت تو منابع آب داریم، هزینه‌های کود بسیار سنگین شده و به صرفه نیستش که بخوایم پساب رو بخوایم دور بریزیم. این دستگاه به شما کمک میکنه که بتونید پساب رو کامل ضد عفونی کنید تا 99.9% باکتری، قارچ، ویروس و انگل رو از بین ببرید و در ورودی دستگاه تغذیه قرار بدید، البته با استفاده از شیر میکسری که اینجا مشاهده میکنید. این شیر میکسر به شما کمک میکنه که پساب ضد عفونی شده ولی غلیظ رو با آب خام میکس بکنید و با ایسی پایینتری در ورودی دستگاه تغذیه قرار بدید که این دستگاه با توجه به سنسور ایسی که در اون قرار داره میتونید یک مقدار ایسی ست بکنید. به عنوان مثال ایسی 1.5 ست بکنید و به عنوان مثال پساب ضد عفونی شده 2 و ایسی آب خام نیم رو در ورودی این دستگاه قرار بدید و در خروجی بتونید مثلا 1.5 بگیرید یا ایسی 1 بگیرید که حالا میشه پساب ضد عفونی شده‌ای که کمی رقیق شده تا بتونه در ورودی دستگاه تغذیه قرار بگیره و بتونیم یک مقداری هم کود بهش اضافه کنیم. اما نکته‌ای که وجود داره و همیشه مورد سواله، عناصر داخل پساب ضد عفونی شده آیا تو لحظه قابل اندازه‌گیری هست؟ خیر. به این صورت معمولا در کشورهای پیشرو استفاده میکنن که این پساب ضد عفونی شده رو هر 2 هفته یا ماهی یک بار آنالیز میکنن و به یه شرایط مطلوبی با آزمون و خطا میرسن که چه مقدار عناصری بهش اضافه کنن تا اون بالانس حداقلی رعایت بشه. قطعاً بهتر از اینه که بخوایم پسابمون رو دور بریزیم و میتونیم به راندمان و افزایش تولیدمون خیلی کمک بکنیم با استفاده از این روش. یکی از محصولات دیگه شرکت نیروفرآب سامانه هواشناسی و باغ و مزرعه است که میتونه عوامل محیطی از قبیل دما، رطوبت، نور، جهت باد، سرعت باد، میزان بارندگی رو در فواصل مختلف زمانی ثبت بکنه
و به این اطلاعات شما میتونید دسترسی داشته باشید و روی گزارش‌های نموداری که میتونید تو پنل اختصاصی که بهتون در سایت شرکت نیروفراب داده میشه دسترسی داشته باشید و تا سالیان از این اطلاعات استفاده بکنید و با استفاده از این دیتاها میتونید تصمیم گیری بکنید برای سال زراعی جدیدتون که چه اتفاقی افتاده، چه تیماری کردید و چه اتفاقی در سال زراعی جدیدتون باید رقم بزنید. شما میتونید نمودارهای مختلف دما، رطوبت با توجه به سنسورهایی که نصب کردید روی این دستگاه رو داشته باشید. این به عنوان مثال نمودار دمای یکی از باغات مشتریان ما هستش که برای 5 روز ثبت شده. رو هر قسمتش تاچ بکنید اطلاعاتش رو میتونید داشته باشین و ماکسیموم مینیموم این اطلاعات رو هم میتونید ثبت و ضبط بکنید.